در مسکو هزاران نفر ملتگرایان در روسکی مارش شرکت و جشن رسمی روز وحدت را برگزار کردند. سال 1612 در این روز روس‌ها تجاوزگران پولش را از کشور خود راندند. پلیس چند نفر از اعتراضگران را بازداشت کرد، آنانی را که نخواستند نقاب‌های ساخته خود را از سر بگیرند. قبل از آغاز روسکی مارش به اقلیت‌های ملی و مهاجران کاری حمله ها صورت گرفت. در قزان مرکز جمهوری تاتارستان روسیه حدود 5000 نفر در راهپیمایی مذهبی برای گرامی داشتی خانم مقدس قزان شرکت داشتند. به این راهپیمایی ده ها نفر ملتگرایانی که برای راهپیمایی روز وحدت اجازه نداشتند همراه شدند. در بیشکک پایتخت قرقیزستان فعالان در نزد بینای سفارت روسیه در جواب بر روسکی مارش روسیه برای اعتراض گردی هم آمدند. اعتراضگران گفتند که آنها علیه نژاد پرستی و سیاست‌های کرمل بر ضد مهاجران مخالفت می‌کنند. بعضی‌ها خاطره نزدیکان خود را که در روسیه کشته شده بودند گرامی داشتند. در آذربایجان کارمندان بنگاه نشراتی قانون گفتند که کارمندان انداز دفترهای آنها را بازجویی کردند، کامپیوتر و سندهای آنها را با خود بردند. این بنگاه اصلا کتابها درباره حقوق بشر و دموکراسی و همچنین آثار کلاسیکان جهان را به زبان آذری به نشر می‌رساند. در پیشاور پاکستان کارگران در ضد خصوصی کردن چند مؤسسه دولتی از جمله راههای آهن، شبکه‌های برق و آبرسانی اعتراض کردند. مقامات پاکستان می‌خواهند بعضی مؤسسه‌های خدمت‌رسانی را خصوصی کنند که نمی‌توانند مصارف خود را برآورده سازند و برای رشوه‌خواری متهم می‌شوند. در قاهره پایتخت مصر در ایستگاه‌های راه آهن تدابیر علاوه‌ای امنیتی گرفته شده است. وزارت داخله گزارش داده است که امکان حمله وجود دارد. این خبر در حال پخش شده است که مرافعه محمد مرسی رئیس جمهوری پیشین و 14 نفر از همپیمان‌های وی برای حمله به اعتراضگران ماهی دکبر گناهکار دانسته می‌شوند. خبرها را از رادیوی آزادی می‌شنوید.